سلام، من محمد رضام و تو این ویدیو میخوام درباره رمان سالها نوشته آنی ارنو صحبت کنم. پس با من همراه باشید. گفته میشه کتاب خوب کتابی نیست که به سوالامون جواب بده، بلکه کتابیه که سوالای بیشتری برامون به وجود بیاره. خیلی چیزا هست که آدم‌ها رو به هم پیوند میده. زبان، کشور، فرهنگ یا قومیت. اما در درون هر نسل یه سری ارتباطات ویژه هست که فارغ از مشترکات کلی آدم‌ها فقط اون نسل رو به هم پیوند میده و تحت تاثیر میگذاره. کسایی که همسن هستن و در دوره خاص دنیا اومدن، مثل ما که متولدین دهه 60 هستیم. ما خاطراتی داریم که مختص خود ماست، نسل ما تجربهش کرده و اگه تو جمعی باشیم که یکی از ما هم اونجا باشه میتونیم پل بزنیم به گذشته‌ای که کلی اشتراکات ما رو به هم پیوند داده. از ظرف‌های ملامینی گل سرخدار که تو همه خونه‌ها بود بگیر تا سریال‌ها و کارتون‌های مشترکی مثل اوشین و بچه‌های کوه آلپ که وجه اشتراکشون غمگین بودن و نمایش بدبختی بود. از صف بگم براتون، صف گاز، صف نون، صف شیر، صف کپون و صف نفت تا صف حیات تو مدرسه هایی که بیشتر شبیه پادگان بودن تا مدرسه، با اون دیوارهای بلند و ناظمی که همیشه از یه چیزی اعصابش خورد بود و معلمی که برای تنبیه بدنی درنگ نمیکرد. ما اونقدر زیاد بودیم که از همون اول فقط معضل درست کردیم. معضل کمبود کلاس درس، معضل دانشگاه، معضل سربازی، معضل شغل، معضل ازدواج و احتمالاً در آینده معضل بیمارستان و خانه سالمندان و حتی قبر هم درست میکنیم. زمان ما خیلی چیزا عوض شد. ما نسل اینترنت نبودیم. تفریحاتمون بازی تو کوچه بود و اولین بار با گوشی موبایل تو اواخر 20 سالگی آشنا شدیم. نسل ما VHS و نوار کاست رو دید. بعد CD و DVD اومد که عمر چندانی نداشت و خیلی سریع همه چی شد فایل. تغییرات انقدر سریع بود که وقت نکردیم خودمون رو برای آینده آماده کنیم و همچنان داریم یاد میگیریم و بازم عقبیم از پدر مادرهامون که توی یه حرفه بازنشست شدن و از نسل بعدمون که حتی زبانشون هم نمیفهمیم. هنوز داریم دست و پا میزنیم. تلاشامون همگی شکست خوردن و اگه اتفاقی هم میفته نه به پای ما که به پای نسل‌های بعدی مینویسن. کتاب سالها نوشته یکی از ما هست. البته نه مایه دهه 60 ایرانی، یه دهه 40 فرانسوی که ابتدای جنگ جهانی دنیا آمده و نسل اون هم مثل نسل ما شاید حتی با شتاب بیشتر از نسل ما دچار تغییر شده. رمان سالها یک خودزندگی نامه یا اتوبیوگرافیه. اساساً تخصص ارنو خودزندگی نامه نویسیه که در نهایت براش نوبل ادبیات رو هم به همراه آورد. کتاب‌های دیگه ارنو مثل یک زن و شرم هم خودزندگی نامن. نویسنده این رمان رو با توصیف عکس‌هایی از دوره‌های مختلف زندگی شروع میکنه تا بتونه از 60 سال زندگیش روایتی منسجم به دست بده. اما رمان اصلاً شخصی نیست. یعنی قرار نیست ما با اتفاقات خصوصی زندگی نویسنده درگیر بشیم، بلکه ارنو سعی داره دریافت‌های خودش از جامعه، سیاست و فرهنگ رو در قالب تجربیات یک نسل بریزه. برای همین از ضمیر ما استفاده میکنه، حتی وقتی تجربیات شخصیش رو بیان میکنه. نویسنده در مصاحبه‌ای که آخر همین کتاب آورده شده میگه من از چیزهایی مینویسم که مدتها تحت تأثیرم قرار داده است. موضوعها، سوالها، دردها که روانکاوی آنها را غلبه ناپذیر مینامد. خواه مرگ پدر باشد یا مادر، سقط جنین، احساس شرم و غیره. این چیزها مدفون شدن و من سعی میکنم بر آنها نوری بتابانم، اما به شکلی که فقط شخصی نباشد. و چقدر خوب این کار رو انجام میده. من هنوز رمان‌های دیگرش رو نخوندم، اما این رمان به شدت برای من جذاب بود. برای ارنو نوشتن کنش سیاسیه، یعنی سعی داره با نوشتن واقعیت رو پیدا کنه و سعی داره چیزی رو نجات بده. چیزی که در این رمان برام جذاب بود نگاه غیر شخصی نویسنده به خودشه. برخلاف بسیاری از خودنگاره‌ها که با عقل امروزی به نقد گذشته میرن، چنین حسی رو من از این رمان نگرفتم. انگار نویسنده میخواد همه چیز رو همونطور که بوده حفظ کنه و به ما نمایش بده. خودش در آخرین جمله رمان مینویسه
نجات دادن چیزی از دورانی که دیگر هرگز در آن نخواهیم بود. و میتونم بگم موفق شده. ارنو در این رمان تجربیاتش از جنبش‌های می 1968، فمینیسم، خطر جنگ هسته‌ای، نبرد الجزایر، جنگ خلیج فارس، 11 سپتامبر، ترورها، بمبگذاری‌ها، مصرفی شدن جامعه، مهاجرت‌ها و نسل‌های جدید رو به نمایش میگذاره. رمان بیشتر از اینکه نوری به زندگی شخصی نویسنده بندازه، سعی داره با چشم او این 60 سال رو ببینه که انسان‌ها چه کردن و چگونه آرام آرام نسبت به همه چیز بی‌اعتنا شدن. در جایی از رمان درباره کتابی که می‌خواسته بنویسه که گویا همین کتاب بوده می‌نویسه: فرم کتابش فقط می‌تواند از غوطه‌ور شدن در تصاویر به دست بیاید. تصاویری که در حافظه‌اش ثبت شدند. از این طریق می‌تواند با اطمینانی نسبی نشانه‌های خاص هر دوران را، سالی که تصاویر با آن تعلق دارند، با جزئیات از دل عکس‌ها بیرون بکشد و آنها را اندک اندک به هم وصل کند. سعی کند حرفهای آدم‌ها و اظهار نظرها درباره وقایع و اشیا را دوباره بشنود. آنها را از انبوه سخن‌های شناور بگیرد، همهمه‌ای بیوقفه به زبان‌های مختلف، شامل دستورهایی درباره آنچه هستیم و باید باشیم، چیزی که باید به آن فکر کنیم، به آن اعتقاد داشته باشیم، از آن بترسیم و امیدش را داشته باشیم. از آنچه این دنیا در او و معاصرانش به جا گذاشته است برای بازسازی یک دوران مشترک استفاده خواهد کرد. دورانی که راه خود را از سالها پیش تا به امروز باز کرده است تا از این طریق با بازیابی حافظه جمعی در حافظه فردی بعد زیسته شده تاریخ را به تصویر بکشد. رمان سالها ترجمه خیلی خوب و روونی داره، اما برای لذت بردن ازش باید دست کم 30-40 صفحه اول رو فرصت بدید و کنارش نگذارید. بعدش دیگه نمیتونید زمین بگذاریدش. این رمان رو فرزاد مرادی ترجمه کرده و نشر بیتگل منتشرش کرده. اما یه ایرادی که به کار وارده اینه که برای صرفه‌جویی در کاغذ توضیحات کتاب رو الکترونیکی کرده و برای متنی که پر از ارجاعاتی که ندونستنشون به فهم متن آسیب میزنه کار جالبی نیست و اصلا منطقی هم نیست که یه چشممون به کتاب باشه یه چشممون به گوشی تا ارجاعات رو ببینیم. لذت مطالعه رو کاهش میده و حواس پرتی رو بیشتر میکنه. امیدوارم نشر بیتگل از چاپ‌های بعدی توی تصمیمش تجدید نظر کنه. در کل از لحاظ ظاهری چون تو قطع پالتویی چاپ شده، کتاب خوش دستیه و برای من که اکثرا تو اتوبوس و مترو کتاب میخونم اندازه و وزن کتاب مزیت محسوب میشه. امیدوارم شما همین کتاب رو بخونید و مثل من ازش لذت ببرید. اگه تجربه رمان‌های دیگه ارنو رو دارید حتما توی کامنت ها برام بگید تا منم سراغشون برم و شاید اینجا معرفیشون کنم. بسیار ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. اگه این ویدیو رو دوست داشتید با لایک و کامنت و معرفی به دوستاتون از کانال حمایت کنید و برای اطلاع از انتشار ویدیوهای جدید حتما کانال رو سابسکرایب کنید.